سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب اومدیم به جنوب تهران. اینجا محله عبدالآباده و این بازاری هم که داریم میبینید بازار بزرگ عبدالآباده که میخوایم تو این ویدیو کمی با همدیگه این بازار شلوغ رو ببینیم. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز چهارشنبه 9 نوامبر و ساعت هم حدود 8 شبه. محله عبدالآباد تو منطقه 19 تهرانه و یکی از قدیمی ترین محله های جنوب تهران محسوب میشه که هنوز بافت سنتیشو حفظ کرده. قدمت این محله برمیگرده به حدود 70 سال قبل اون اینجا یه روستای کوچیک بوده و مردم زیادی هم اینجا زندگی نمی‌کردن. اما از دهه 40 و 50 هجری شمسی این منطقه کم کم شکل میگیره و خیلی از مردم به اینجا مهاجرت میکنن و این منطقه به اون چیزی که الان داریم میبینید در میاد. بازار عبدالآباد هم یکی از معروفترین بازارهای تهرانه که قسمت‌های مختلفی هم داره، مثل بازار پارچه فروشان، بازار پرده فروشان، بازار پوشاک، عمده فروشان و بازار مبل و تقریبا میتونم بگم که قیمت کالاها نسبت به جاهای دیگه تهران حدود 10 تا 20% ارزون تره. با هم باید بریم با هم. اینجا میزنیم اینجا قیمت تیشرت ها رو زده. قیمت هر تیشرتی که داریم میبینید 70,000 تومنه که میشه نزدیک به $2. این تیشرت ها هم قیمتشون 35,000 تومنه که اونم میشه نزدیک به $1. اگه دقت کنید و با ویدیوهای قبلی مقایسه کنید ببینید که چقدر قیمت ها اینجا ارزون تره. چیزای جالب و نوستالژیک هم اینجا داره، مثل این شونایی که دارین اینجا میبینید که خیلی جالبه.
آره بابا ولی تخته خونه. شاید دوست داشته باشید که بدونید قیمت خونه و آپارتمان توی این منطقه چنده. خب منطقه عبدالآباد به نسبت مناطق دیگه تهران یه مقدار ارزون تره. من از سایت‌های اینترنتی که نگاه می‌کردم برای اجاره یه آپارتمان نوساز 72 متری باید حدود 150 میلیون تومان پول پیش با ماهی هم 1,200,000 تومان اجاره بدید که به دلار میشه حدود 4680 دلار پول پیش و ماهی 40 دلار اجاره و قیمت تقریباً تو این حدود بود. برای خرید آپارتمان هم آپارتمان از متری 15 میلیون تومان داشت تا حدود 35 میلیون تومان که اون هم بستگی داره به امکاناتش و موقعیت مکانی و سن آپارتمان و چیزهای دیگه که به دلار میشه حدود متری 470 دلار تا 1000 دلار. فقط 55 تا گرون نخریم مشتری. لباس بچه رد شده. دوستای عزیزم حتما نظرتون رو مثل همیشه درباره این بازار و این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. ما ویدیوهای خیلی زیادی داریم از جاهای مختلف که میتونید برید تو کانالمون و قسمت ویدیوها اون ویدیویی که دوست دارین رو ببینید. اگر هم پیشنهادی دارین و دوست دارین که یه منطقه یا یه شهری ما ویدیو داشته باشیم به ما تو قسمت کامنت ها بگین که ما تو برنامه‌مون قرار بدیم. خرده بخرم. بازار عبدالآباد هر روز حتی روزهای تعطیل از ساعت 10 صبح تا حدود ساعت 9 شب بازه
برای اینکه به اینجا بیاین میتونید از مترو، اتوبوس و تاکسی و ماشین شخصیتون استفاده کنید که کلاً دسترسی خیلی خوبی داره. نزدیکترین ایستگاه مترو به اینجا ایستگاه مترو عبدالآباد که شما میتونید با حدود 10 تا 15 دقیقه پیاده روی به اینجا برسین. برای استفاده از ماشین شخصی هم میتونید از سمت بزرگراه نواب و بزرگراه شهید چراغی به بلوار مطهری و منطقه عبدالآباد برسید. هرچی برداریم 20 تومن الی 30 تومن. یه لحظه تو مغازه وایسید. برس آراجا، برس ارزانیا، برس مشتری خانما. آخر شب را بیا یاده برو برای این سال آخر منم مشتری کردم.
بفهم. آش دست ما چیکار داره عمو؟ سوپر دیگه سام پولشه. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو هم نگاه کردین. ما حتما سعی میکنیم که همه کامنت ها رو جواب بدیم. اگر کامنتی رو جواب ندادیم این رو بذارید رو حساب تعداد زیاد کامنت ها و ما فرصت نکردیم که به این کامنت ها جواب بدیم، وگرنه تک تک شما برای ما بسیار ارزشمند هستید. خیلی ممنونیم از همه حمایتاتون. امیدواریم که هر جا هستید شاد و موفق باشین. مثل همیشه تو آخر ویدیوها میگم که مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.